کرکس در واقع تمثیل یک پرنده‌ایه که پیوسته توی یه جای دیده‌بانی میکنه، پرواز میکنه ساعتها تا هدف رو توی شرایط زبونی اینها گیر بیاره یا حمله بکنه، زورش میرسه بزنه به هدف. اتفاقی که اینها دشمن ضعیفتر از خودش باشه، اینها دقیقاً مدل آمریکایی ها به جایی نمیزنن که قوی باشه. به دشمنی حمله کن، جزو استراتژی نبرده، به دشمنی حمله کن که یا ضعیف باشه یا انقدر ضعیفش کرده باشی که قدرت دفاع از خودش نداره. توی منطقه که می‌خواست عملیات انجام بشه 20 تا 30 تا تیم عملیاتی در مقاطع زمانی مختلف وارد خط می‌شدن، تیم شناسایی که در فواصل مختلف امکان سنجی کنن، جابجایی‌ها رو برآورد کنن، هی بیان بشینن ذره ذره اینا رو جمع کنن تا این کالک تکمیل بشه، کالک عملیاتی. اولین باری که رفتم واقعا انقدر ترسیده بودم که صدای لرزش تیک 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 فک خودم رو میشنیدم. شما تصور کنید از خط خودی خارج میشید، مثلا 2 کیلومتر 3 کیلومتر میل از خط دشمن رد میشید. یه بار که واقعا رد شدیم و رفتیم تا برگشتیم 3 روز طول کشید. و تو این 3 روز شما از همه کسایی که میتونن به تو حمایتی برسونن محروم. نه پشتیبانی وجود داره، نه کسی حمایتت میکنه، نه دستت به جای میرسه. اگر گیر بیفتی دیگه تموم شده. اگر میخواید واقعا ارزش این عکس ها رو بدونید یا اون فرماندهانی که واقعا میدونستن، علتش این بود دیگه در واقع که هر گروه از این بچه‌ها که میرفتن برگشتنشون فقط با خدا بود. یعنی لطف خدا که آیا اینا برگردن، گیر بیفتن، گیر نیفتن. یه دوست آقای بسیجی اومده بود بگی دوستی ما که اونم تو جهاد دانشگاهی بود گفته بود که ما اگه میتونستیم یه دوربینی چیزی بزنیم روی این یه هواپیما پروازش بدیم، بریم یه عکسی بگیریم ببینیم چه خبره تو یه مقداری از جلوتر از خودمون، خیلی چیزی به درد بخوری میتونید باشد. شما شنیدیم که شما تو اصفهانی گروه هستی که هواپیما پرواز میدین دا تفریح دون هواپیماست. شما میتونی یه دوربین بزنید توی هواپیما؟ بچه‌ها گفتن خب حالا بکنیم، هم حالا پرفرض دوربینم بزنیم توی هواپیما. هواپیما میره بالا، تلاپی با یه تیر میزنن میفته پایین، بالا بهش درد میخوره، سرعتی نداره، ارتفاعی نمیتونه بره بالا. ما با هم دیگه مشورت کردیم، گفتیم حالا که ما هواپیما میسازیم یک شب اینطوری میسازیم، یه دور بعد طراحی بکنیم برای دوربین، حالا ببینیم چطور میشه. اطلاعات رسانی این مقوله توسط دشمن، توسط آواکس ها، همونطوری که مثلا رفیق سامرایی وزیر وقت اطلاعات عراق اذعان میکنه توی کتاب ویرانه‌های دروازه شرقی، میگه اونجا مثلا ما توی هر هفته توسط سفارت آمریکا و نماینده خاصشون عکس هایی به دست ما میرسید که این عکس ها با رزولوشن یا قدرت تفکیک بسیار بالا ما میتونستیم روی جاده های عقبه ایرانی ها حتی یک باری رو که مهمات زده بودن روی کف تریلی، ما ابعاد و اندازه این بار و نوع مهمات رو روی کف این تریلی تشخیص بدیم. من رفتم تو خیابون هم تو دنبال این میگشتم، تو این دوربین فروش رفتم شروع کردم بگشتن، خوشبختانه یه دوربین گیر آوردم که اندازش تقریبا 2 برابر یه قوطی سیگار بود. این دوربین یه دونه موتوری خیلی کوچیک از این دوربین ژاپنی بود
یه موتوری کوچیکی داشت که هر بار که فلاش اینا شاتر می‌زدی یه عکس می‌گرفتی خودش اتوماتیک فار میمد دور یه موتور داشت یه فیلم عوض می‌کرد. یعنی میتونستی هر 2 ثانیه این فشار بدی اتوماتیک خودش عوض می‌کرد. دانشگاه اصفهان یه کارگاه کوچیکی به پا کردیم و تو جهاد دانشگاهی ها اومدیم اونجا. وقتی این هاپر ساختیم سوار ماشین شدیم دانشگاه اصفهان هم قسمت ها بالاش هنوز بیابون بود نساخته بودن. همینجا پروازش دادیم از اینجا از همین توی دانشگاه. فکر میکنم اون بالا یک مقدار یه جایی بود که مقدار مساحتش باز خوب بود. اونجا هاپر پرواز دادیم میدونه نقش جهان رو تونستیم ازش عکس بگیریم. خلاص عکس رو دادیم به آقای بسیجی نشون دادیم که این عکس رو ما هم چی گرفتیم. بعد گفت به به چه عجب عکسی عجب چیزی این اگه باشید که خیلی عالیه. دوستانی که با اینها مرتبط بودن و با این از جهاد دانشگاهی بودن این رو منتقل کرده بودن به سپاه و دست به دست گفته بودن خب این بحث هوایی ارزیابی باید بشه و اینها بدین متخصصا و بچهای نیرو هوایی سپاه. هواپیمای به این کوچیکی و حالت به نوعی تمسخر مثلا برای خودمون ما توی یگان هوایی کار کرده بودیم با هواپیمایی که هواپیمای 2 موتوره 4 موتوره با اون عظمت اون همه فضا حجم بزرگی قدرت موتور بعد با هواپیمای خیلی خیلی کوچیک مواجه شدیم که حقیقتا برامون جنبه اسباب بازی پیدا می‌کنه و واقعا 1-2 روز اول می‌خندیم بهش. یه 4 نفر فرستادن از تهران و تو همینجا دانشگاه اصفهان همینجا فرستادن و واقعا روز اولی هم که بودم ما باورمون نمیشد. دیدیم بعد یه روز اومدیم تو سر کارمون دیدیم یه 5-6 تا ماشین لند کروز نو اینجا پارک همه ما از تهران اومدیم این باشیم از تهران اومدیم اینجا که یاد بگیریم. کارگاه واقعا فشرده شده بود. پرواز خرابی تعمیرات دوباره فردا پرواز نهایتا 3 تا فروند هواپیما آماده شد که بریم تست اولیه‌مون رو بگیریم. یه روز هم به من گفتن میتونی بیای بری پروازش بدیم اهواز. گفتم میریم. رفتیم اهواز. اتفاقا اون روز من هوا خیلی گرم بود تو تابستون. من گفتم من گرمایم نمیتونم با چیز بیام با ماشین بیام اینا. برام یه هواپیما از اون موقع نه جنگ بود هواپیما نمیپرید که بره اهواز. هواپیما مسافربری. یه هواپیما اومد از تهران اینجا یه هواپیما 6 نفره سسنا. اومد اینجا سوار شدیم رفتیم اهواز. من اولین بار که رفتم اونجا مثلا شوکه شدم. من وقتی که رفتم تو قرارگاه بعد همون پست نگهبانی دم در بعد رفتیم خاکریزا رفتیم توی سنگر من یه مرتبه دیدم همون فکر تلویزیون داشتم نگاه می‌کردم که مثلا همین خیلی برامون چیز بود که خیلی سنگین بود اون حالت مثلا تو جنگ و اون شکلی دیدم من دقیقاً همون وسطم. قبلش ما رفتیم یه پرواز انجام دادیم در حضور آقای فدوی و آقای شهید شفیعی فکر می‌کنم موقع با هم اومده بودن خندیدن به ما. با این حال موافقت کردن که آقا برید فردا عملیات انجام ابلاغ هم کردن فلان جا. کجا؟ نهر خیری که فاصله خط دفاعی ما پدافندی ما دشمن 150 متر شد. و واقعا این جمله رو که میگم من از بچه‌ها که میپرسم فحش میدادن اونا علنا با زبان عربی فحش میدادن بچه‌ها هم یاد گرفته بودن لبیک میگفتن گاهی وقتا خلاصه مشتی جواب میدادن. ما رفتیم شلم چه فکر میکنم با آقای مختارزاده رفتیم اونجا اون هواپیما رو من تستش کردم پروازش دادم از دور هواپیما رو روی یه دونه وانت پروازش دادیم بعد با هم دیگه رفتیم به سمت خط مقدم. آقای مختارزاده نشسته بود پای منو گرفته بود محکم بعد من هواپیما پرواز دادم ایشون به من خط میداد چه جوری مثلا برو مثلا تو این مسیر چند تا عکس بگی برگرد تا هواپیما پرواز انجام شده و حالا بچهای خودی هم موندن این صدای عجیب غریب اولین بار یه صدای تیز تند یه پرنده هم بلند شده رو هوا داره دور میزنه بچهای خودی هم شروع کردن تیراندازی کردن هم ابتدا به ساکت
بعدم آروم آروم هولش داشتیم، یعنی اون چشمش به هواپیما بود، ما هم آروم آروم می‌بردیم سمت خط و بریم به سمت خط نزدیک بشیم عکس برداری کنیم. این فاصله، این لحظاتی که دارم میگم، شما تصور کنید در تمام این مدت فرشید دچار هیجان و اضطراب شد، با تکرار مسلسلوار حرف میزد، فقط اضطراب داشت که هم هواپیما رو از دست نده، حالا من کجا دارم میرم، جهت بهش دادیم از جا شروع کن عکس برداری کردن، دور بزنه برگرد بیا بشین و هواپیما با اون ناملایمات، باد داریم تو منطقه رطوبت داریم، هواپیما که رفت بالا سر عراقی هم شروع کرد تیراندازی کردن، بچهای خودی میزدن، عراقی ها میزدن، یعنی میاد چهچهستان کلاشینکوف شده بود اونجا. اون اولی جنگ چون سری بود، به نیرو عراقی هم ایرانی هم نمیگفتن که ما داریم این هواپیما پرواز میدیم تو اون نقطه‌ای که پرواز میکرد و هر وقت پرواز میکرد هم نیرو عراقی هم نیرو ایرانی به طرف شلیک میکردن، هر کی هر چی دستش میرسید به این هواپیما میزد. از من که خودم بودم چند بار صدا و کلکسیونی صدا بود، تیربارا تا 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 صدا همطور به طرف هواپیما میدی همطور داره میره و به طرفش موشک‌های خیلی گنده هم به سام شلیک میکردن. بعد گفته بود اصلا اینا رو پرواز بدیم که این موشک‌ها رو حروم کنن، اینا این موشک‌ها یه رو قیمت بهش پرواز بدن. حرف جالبه. با استفاده از امکانات آشپزخونه قرارگاه، لگن، دارو رو آماده کردیم، لگن‌های پلاستیکی بزرگ گرفتیم که برنج خیس می‌کرد، دارو رو آماده کردیم، فیلم می‌خواستیم در بیاریم، به شدت ترسیده بودیم که این همه زحمت کشیدیم این فیلم رو با این مرارت به دست آوردیم حالا از بین نره. چون دمای نرمال منطقه تو اون منطقه هولوش 42 بود اون ایامی که ما داشتیم کار انجام میدادیم. من بچه‌ها اومدیم داخل کانتینر وقتی درش بسته میشه هیچ هوایی داخلش تبادل نمیشه معمولا. من آوردم داخل کانتینر روی پتو نشستم، تقریبا 6 تا یا 7 تا پتوی سیاه سربازی، پتوی ارتشی انداختن رو کله من، از اضطراب اینکه نور به این فیلم نرسه از بین نره. تازه رفتم بیرون در کانتینر رو هم حالا شروع کن باز کن. تصوری که از عکس داشتیم، عکسی که تو اصفهان گرفته بودیم، عکس بیابون، خار و اینجا تمام سنگرها، سنگر مثلا دوشکا، سنگر خمپارها رو حتی دیده بودیم، ما خمپاره 60 رو دیدیم تو منطقه چیده بودن. بعد خیلی جالب بود، یه سربازی آفتابه دستش بود، سرش کرده بود بالا چون هوای بود، اون لحظه اینجوری واسطه با آفتابه کاملا تصویر مشخص. نیرویی که پشت این خط پدافندی خوابونده بودن، تجهیزاتی که خوابونده بودن، اون چیزی که ما فکر کرده بودیم که اینجا کانال، مثلا این گفتن این جاده آسفالت است، بلافاصله از این کانال اصلا این جاده ای نیست که اینجا بچه‌ها ازش رد بشن بیان پشتش پناه بگیرن. اولا مثلا چون هواپیما رو دیده بودن خیلی کوچیک، این چیه اصلا اسباب بازی لحظه دار. بعد حالا عکس‌های اینو نگاه کن، این به هم دیگه نشون میدن، حالا بچه‌های مثلا قرارداد بچه اطلاعات هم اینو نگاه کن، این چه واسه من خب احساس رضایت، شادی که خستگی کار تن آدم در میره، اون همه حالا دویدن و هیجان و ترس داخل خط و اون عرق کردن داخل کانتینر، اینا خیلی لبخندی داره فوق‌العاده. و اونجا بود که به ما گفتن این عکس‌هایی که شما برای ما گرفتید از 2000 تانک برای ما با ارزش داره. چیزهایی رو در این عکس‌ها دیدیم که در شناسایی هامون ندیده بودیم و متوجهش نشده بودیم و الان برای ما مشخص شد که تنگناهایی داریم که اگر با این عملیات جلو می‌رفتیم احتمال شکستش وجود داشت و یا صدمه خوردن زیادی رو داشتیم. تصور کردن که روبروشون یه جاده است. من از این خط اولیه رد میشن، از این جوری رد میشن میرسن فلان جا،
پشت این جاده سنگر میگیرن و ارتفاع جاده رو مثلا به عنوان پناهگاه حساب میکنن، یه خاک مثلا یه خاک کوتاهی تصور کردن این قضیه رو، اینجا رو میکنن خط پدافندیشون. بعد از اینکه ما عکس گرفتیم متوجه شدیم که اصلا اونجا جاده وجود نداره. اون چیزی که این جاده تصور کردن یه کاناله، یعنی اگه بچه‌ها میرسیدن حرکت میکردن میرسیدن اونجا، میرسیدن یه فضای بیابونی کاملا باز و یک کانالی که روشونه مانع حرکتشونه، هیچ جانپناهی هم وجود نداشت. خب ما امشب پس به سلامتی ما جون 300 نفر رو حداقل نجات دادیم. ما هم نمی‌دونیم قصه چی، گفتیم آره ان شاء الله بمب بزنیم. ما خطی نبودیم، ما بیشتر از آدمای فنی بودیم که خطی‌ها را حمایت می‌کردیم. اونا که تو خط می‌رفتن و مستقر اونجا بودن، اصلا یه آدمای خاصی بودن، مثل که از کره مریخ اومدن، از لحاظ نترسی یا از لحاظ صبر و از لحاظ اعتماد به نفس، اینا چیزای جالبی بودن. مردی جنگ بودند، این نبودن که حالا و از عشق جنگ و از عشق اون دفاع و از عشق دین و اینهاشون بود که به هواپیما علاقه داشتن. اینکه هواپیما براشون هیچ جذابیت خاصی نداشت، ولی از اونها که عاشق هواپیما بودن کارشون رو بهتر انجام میدادن، چون به یه چیز دیگه عاشق یه چیز دیگه بودن که جزء هواپیماهای اسیاد میگرفتن این کار. جبهه جنگ هم مثل کره ماه بود، من میزم شاید باشه نمیدونم، همش جا خون پاره و توپ ها موشک ها اینا کلکسیون بود، از سولاخ های این قدری تا سولاخ یه کوه در اومده بود، یه دره آب توش جمع شده به یه حالت خاصی داشت و به جایی ریگه هم میشه اونجا ما یادمه که این بود ترکش بود، رجوع غریب بود ترکش ها، کوچیک بزرگ تیز، یه سای بعضا یه شکل خیلی کوبیسمی ترکش بود، این تخم پاره و اینا فراوون اونجا همیشه پخش بود. گفتن خب ما اینجا هواپیما را خیلی برامون سختی که یه جا پیدا کنیم که هواپیما بتونه رو زمین راه بره، سرعت بگیره، بلند شه و پرواز کنه. ما محدودیت پیدا میکنیم همینطور. ما خواهیم اینجا پرواز بدیم مجبوریم 2 کیلومتر بریم 1 کیلومتر بریم اونورتر. به ما گفتن یه درخواستی کرد سپاه پاسداران گردان که آقا ما یه وسیله می‌خوایم که اینا رو بزنیم روشا پرتاب کنیم. البته میدونید که مجموعه هواپیماهای بدون سرنشین برای اینکه به پرواز در بیان باید به سرعتی برسن که بهش میگن سرعت تیکاف، یعنی سرعتی که در اصل بال لیفت میگیره و هواپیما میتونه دیگه کار پرواز انجام بده و میتونه پرواز بکنه. ما به عقلمون رسید که یه ریل مانند درست کنیم به طول 6 متر بذاریمش عقب، یه وانت یه سوارش کنیم یه جای، اون یه دونه موتورم اون زمان یه موتور استارت 18 چرخ حتیم خریدیم که بتونه توان خیلی بالایی داشته باشه، سرعت خیلی بالایی، توانش بالا باشه و یه گیری باکس بهش وصل کردیم و یه کله قندی یعنی یه مخروط سرش، یه سیم بوکسل بهش وصل کردیم که این سیم بوکسل وقتی شروع به حرکت میکرد هرچی میمد بالاتر قطر دایره بیشتر میشد، شتاب بیشتر میشد و این سیم بوکسل رو اومدیم وصل کردیم به یه دونه واگن روی اون ریلی که 6 متری درست کرده بودیم، هواپیما می‌ذاشتیم رو واگن، وقتی برق وصل می‌کردیم سوئیچ می‌زدیم، این ساعتی مثلا 10 کیلومتر شروع میشد به اون 6 متر ترکه می‌رسید، با ساعتی حدود 100 کیلومتر رسیده بود پرواز. با لانچرمون رفتیم و من مأمور شدم که لانچر تحویل بدم به گردان. گفتیم ما این نمس و قاطی ما سردون از اصفهان آوردیم. گفتن خور
بذارین اینجا تا یه روز هم بریم عملیات، اون نقطه عملیاتی گفتیم. اصفهان یه شهر خشکا بدونی بارون، ما اینو ساخته بودیم یه سال هم روش کار کردیم، یه قطره بارون از آسمون نمیده و شرجی هم نبود، هیچ مسئله نداشتیم. ولی وقتی رفتیم اهواز 2 هفته میدونم 10-12 روز 14 روز کناری پادگان بود، اونجا که سوله نبود، هوا آزاد بود، یه 2 تا بارون خورده بود، شرجیا بعدم خاکا رفته بود و این هوا. ما ها برداشتیم و گفتیم باشه آقا بریم واگن آماده و موتور روشن کردیم، موتور که زدیم، بعد این همه اتصالامون هم از رطوبت اینا این شده و فسفات هم سفید مثل سرباطری ها هست که سفید میزنه، همه چیز دست به هم داد. این هوا وقتی پرواز کرد مثل این کارتون ها وقتی از لانچر اومد اون تلاپی افتاد رو زمین جلو ماش، بعد اون فرمونده آقا یادم رفت، یادم قد بلنده بود خیلی، من آقا اسمشون هم یادم رفت، گفت ما رو مسخره کردین. این از تهرونی ها، این هم از شما. اما اینجا تو این گرما میبینی که چه بیچارگی اینجا داریم میکشیم برای یه عکس، یه هواپیما 2 سال امروز فردا این ما فردا این ما این است 2 سال گفتیم به قرآن ما این کار میکردیم. بذار بریم اصفهان ببینیم چیکار باید بکنیم. گفت اصفهان رو ولش کن، همینجا هستی. گفتیم بابا نمیشه اینجا چیکار کنم من؟ گفت تو جنگ نشد نداره ما همین که همین هستی هوا برای پرواز میده. تو هم تنها کسی هست که من این کردم تونستم یه خیلی گیری رفت تهرونی ها و استانیا ها که همش فقط تلفن ها 3 تا آدم مثل سیستم ها اداری بود، ما دستمون به جایی. تو میگه اینا طراحی نکرد یه ساختی؟ گفتم بله. گفت ما تنها کسی بالاترین مقامی که گیر آورده که این کارو میتونه انجام بده تو هم ولی میکنیم همینجا باش تا اینا تحویل بده. ما یه دو روز سردرگری با اون کردیم، اونا میخوانیم که چیکار کنیم تو این جبهه مثلا اینا تو این فضای جنگی یا همه جنگنده سربازان فنی کسی نیست، تجهیزاتی کسی نداره اینجا، ما چیکار کنیم برای اینا؟ اونجا همه لباس، من لباسامو خودم میشستم، باقی هم لباسشون خودشون میشستن. یه روز دیدم کشاش در رفته زد از بیرون مثل یه تسمه است، کشش مثل نواره. بعضی وقت کشاش دیدم یه کشش زده بیرون، کشتم بیرون داشتم باش بازی میکردم تا شستمش. بعد یه کشیدم این کش انگار به این مفتی ها پاره نمیشه. دیدم کش رو مثلا اگه 1 سانت باشه میتونم، مثلا 5 سانت باشه میتونم تا 50 سانت بکشمش، پاره نمیشه. خیلی چیز جون سختیه. بعد گفتم جالبه این کشه میتونه این پیشگوشتی ها با این وزن بکشه جلو. بعد گفتم به خودم یه 2 تا 4 تا کردم هم تو گفتم خب که من 100 تا اینا رو به هم دیگه داشته باشم با وزن ها تقریبا پیشگوشتی تناسبی درستی در میاد. حالا من اگه طولی اینم بزرگ بکنم شاید بتونم این کار رو انجام بدم، شاید به درد بخوره. گفتم تلفن به آقای فرمونده، آقای اسمش هم رفته، اسم خوبی هم داشت. گفتم آقا شما اینا که شورت درست میکنن، کشاشو درست میکنن که مثلا 20 تاشو میذارن تسمه به صورت نوار در میارن، پارچه دورش میبافن، اینا میتونن بپرسین از ایرون به یکشون میگه آقا ما 100 تاشو میخوایم بذاریم، 100 یادم نیست دقیقاً چقدر بود، مثل که 100 تا بود، 100 تاشو بردارن دورش یه مثل یه جوراب ببافن، با دورش یه دونه محافظ بذارن که پرپخش نشه. گفت میگم بهشون رفتن در واقع قطر کش بزرگ رو طراحی کردن بهشون داده این تمام به این کاتاکولوفتر رو شما پر کش کنید. آره ما 6 تا کش مثلا 30 میلیمتری تصور کنید شما تو این کاتاپورت میافتاد کشش هواپیما انجام میده. تانک یه دونه میله پیدا کردم با یه چکش زدم تو زمین، سرش هم کش رو بستم، قلاب کردم بستم. من کش رو کشیدم، یه قلابم زیر آب گذاشتم، یه حلقم به کش یا برای کش جوش بستم، حلقه رو انداختم تو
قلاب که زیر هواپیما بود مثل تیرکمون، مثل قلاب سنگ، مثل این تیرکمونا که بچه‌ها دارن، دقیقاً همچین شکلی. ولی این دو تا کش نبود که سنگ بذاری وسطش بکشی، یک کش بود که هواپیما به زیرش وصل. بعد نه هواپیما کشتیم عقب، کشتیم مثلا 5-10 متر هواپیما اومد از اون نقطه‌ای که بود عقب‌تر، واسه 10 متر. گفتم آقا موتور رو روشن کنین، گاز بدین. هماهنگ کردیم. من دوم هواپیما گرفته بودم. گفتم آقا یکم، گفتم برو خود جلو بشین ببین هواپیما کی چرخش از زمین کنده میشه. تا اینو من ول دادم با موتور، با تمام قدرت موتور دادم، هواپیما 3-4 متر رفت و پرواز کرد. گفتیم خیلی درجه یک هم نیست که میخوای. گفتن که خب، گفتم آقا مسئله رو حل کردم به آقای فرمونده. تستاش خوب جواب داد، آوردیم تو منطقه و خیلی جاها استفاده می‌کردیم. مثلا دیگه اون شده بود تابلو، ما هر کجا با اون لانچر می‌رفتیم همین می‌فهمیدن بچه‌های پهپاد اومدن. ما تا آخر جنگ برای کار شناسایی فکر میکنم هواپیمای دیگه ای رو وارد عملیات نکردیم. برای کار شناسایی بیشتر هواپیمای تلاش استفاده شد و هواپیمای مهاجر که مهاجر یکش رو ما برای کار رزمی از حدود 1-2 سال قبل از جنگ، انتهای جنگ، ما استفاده کردیم. فکر کنم سال 65-66 به منطقه رسید. شاید اون ایام برای ما سخت جلوه میکرد قصه، کمبود امکانات، نیرو نداشتن، اون همه فشار کاری که هر روز شما به صورت مداوم نصف شب پاشی بری عملیات. بعد ما مثلا 3 تا تیم داشتیم، هر روز صبح 3 تا تیم از مقر میزدن بیرون. خداحافظ، خدا این میره این وری، تو کجا میره؟ مثلا آقای فلانی میره فلان جا. ابلاغیات داشتن دیگه. من خدا این باعث بود که بچه‌ها حین عملیات ها هی تجربهشون بیشتر بشه. آروم آروم ما تو این فواصل کیفیت هواپیمامون رو بهتر کردیم، پایداری هواپیمامون بهتر شد. یاد گرفته بودیم وقتی عملیات عمقی می‌خوایم انجام بدیم زاویه نصب دوربینمون رو عوض می‌کنیم، قشنگ استند درست کرده. بچه‌ها بر اساس این نیاز، این شدت نیاز، اولا رادیومون عوض کردیم، برد بلند شد. بعد 2 رادیو شدن بچه‌ها، یعنی 2 تا خلبان که هواپیما رو یکی از مقر پرواز میداد، یکی داخل خط، و گاهی وقتا به بچه‌های اطلاعات می‌رفتیم تا نقطه رهایی، نقطه کمین، توی سنگر کمین هواپیما رو هدایت می‌کردیم. عمق پروازمون رسید بود به 5-6 کیلومتر پشت خط. سال 63 من فکر میکنم تا آخر جنگ نزدیک به 60,000 قطعه از مناطق عملیاتی عکس بگیرن. حالا تو این تاریخ ما اولین دوربین تلویزیونی رو در واقع توی هواپیما کار گذاشته بودیم، همزمان با پرواز هواپیمای مهاجر که قدرت حمل بار بیشتری داشت، یه فرستنده توی هواپیما داشتیم که مسیر پرواز رو هم میدیدیم زنده، و از این طریق بچه‌ها می‌خواستن عملیات رزمی رو اجرا کنن. زمانی که دیگه قطعنامه پذیرفته شد، یادمه ما اولین سیستم اتوپایلوت که همون اتوپایلوت ساخته شده توسط جهاد دانشگاهی صنعت شریف بود، با یه هواپیمایی که خود هواپیما رو صنعت ساخته بود، صنایع قدس، ما در یکی از مراتق داشتیم آخرین تستای پروازیش رو انجام میدادیم که برسونیم ان شاءالله به عملیات. ساعت 2 بعد از ظهر بود، اعلام شد که امام قطعنامه رو پذیرفتن. بعد از جنگ سرعت و شتاب ما تو این قضیه بسیار بیشتر شد. علتش هم اینه که پهپادها یک آزمایشگاه توسعه فناوری پیشرفتن.
بعد از مهاجر هم قرار بود پرنده زمان بیشتری رو پرواز بکنه تا حداقل 4 ساعت 5 ساعت پرواز بکنه. مهاجر 4 ساخته شد. مهاجر 4 هم از لحاظ سقف پرواز، هم از لحاظ عمق پرواز، هم از لحاظ مداومت پروازی و هم از لحاظ میزان باربری اساساً یک کلاس دیگه بود. به موازاتش در جای دیگه مثل حصا ابابیل بهینه شد، ابابیل 1، ابابیل 2. و بعدها کرار ساخته شد که تحول عظیمی توی بحث پهپادها ایجاد کرد. این یک توانمندیه که بخشش اعلام شد و در حال حاضر ما توی ارزم به حضور این توانمندی رو توی جشن زنی خاصه توی خلیج فارس به رخ دشمن کشوندیم و در واقع هر روز این اتفاق توی بالای 2000 کیلومتر مرز ما از دهنه فاو گرفته تا چابهار و توی عمق این توانمندی رو به دشمن و حتی کشورهای دوست و همسایه نشون دادیم. دیگه خودش بمبه، یعنی همه میفهمن که تو راجع به چی داری صحبت میکنی. یک شیء متحرک، یک کروز قابل کنترل و کنترل پذیر در هر نقطه‌ای که تو بخوای بنشونی. تو میفهمی الان یعنی چی؟ معادلات امنیتی رو به هم میریزه و احدی هم در دنیا نیست که ادعا کنه یک چی میگن کوچکترین کمکی تو این قضیه به کشور ما کرده باشه که مثلا ما مثلا اینو دادیم به ایران یا ما همه حتی مثلا معموله‌های بسیار پیچیده‌اش رو خودمون طراحی کردیم ساختیم. ولی خب خیلی زحمت کشیده شد، خیلی زحمت کشیده شد. ما از روز اولی که پهپاد رو شروع کردیم هیچ کجای دنیا به ما یه دونه پهپاد نفروخته.
هیچ کجای دنیا یه دونه برگه دیتایی که مربوط به طراحی و ساخت و اینها باشه به ما نداده، هیچ کس نداده. شاید جزء اولین سلاح‌هایی بوده که ما هیچی از دنیا نتونستیم بگیریم. آمریکا، روسیه، آلمان و خود ما این جزو 5 کشور برتر جهان هستیم. اینها که تو این قصه اینا حرف برای گفتن داریم. اگرچه که کشورهای اروپایی دیگه مثل فرانسه، ایتالیا، سوئد، اینها مدل‌های مختلفی مثل حتی هند و پاکستان وارد این مقوله اینها شدند. اینها ما هر آنچه که داریم مال خودمون. به قول بعضیا که اصلا طراحی اصیلش مال خودمونه. درسته که به اصطلاح به کار دیگران تو دنیا نگاه کردیم، اما خودمون طراحی کردیم، خودمون ساختیم، خودمون تغییرش دادیم و خودمون مجهزش کردیم به انواع و اقسام محموله ها برای ماموریت‌های مختلف. بنیامین نتانیاهو در مراسم سالروز واقعی هولوکاست در اسرائیل گفت که این کشور قدرتمندتر از همیشه و از جامعه جهانی خواسته که جمهوری اسلامی رو به منظور پایان دادن به برنامه هسته‌ایش تهدید به حمله نظامی کنه. و احتمال حمله نظامی اسرائیل به ایران در صدر خبرها قرار گرفته است. هذه الطائرة ليست روسية، هذه الطائرة هي من صناعة إيرانية وتجميع ومونتاج الكادر اللبناني المتخصص في حزب الله. پیام واضح و شفافی از جانب حزب الله و ایران بود. به تمام دنیا اینو مخابره کرد که این پیام رو باید اسرائیلی‌ها خیلی خوب گرفته باشن. وقتی که با پهپاد یه نسل قدیم ترین ها میتونن بالای سر دیمونا برن، با پهپادهای نسل جدید چه کارهایی میتوانند انجام بدهند؟ ما در مقابل تهدید میکنیم. هر کسی فکر تجاوز به جمهوری اسلامی ایران در مخیله اش خطور کند باید خود را آماده دریافت سیلی‌های محکم و مشت‌های پولادین کند. هم آمریکا بداند، هم دست نشاندگانش بدانند، هم سگ نگهبانش رژیم صهیونیستی در این منطقه بداند پاسخ ملت ایران به هر گونه تعرضی، هر گونه تجاوزی، بلکه هر گونه تهدیدی پاسخی خواهد بود که از درون آنها رو از هم خواهد پاشید و متلاشی خواهد کرد.
مصدمداران رژیم صهیونیستی ما رو تهدید هم میکنن، تهدید به حمله نظامی میکنن، اما به نظرم خودشون هم میدانند و اگر نمیدانند بدانند که اگر غلطی از اونها سر بزند جمهوری اسلامی تل آویو و حیفا رو با خاک یکسان خواهد کرد. البته باز ما میبینیم که همون لفاظی های گابشرونی رو که استفاده میکنن توی این قصه فرمانده معزز سپاه پاسداران سردار عزیز جعفری هم بسیار خوب جواب داد که فرزندان ما در این مرزبون و نیروهای مسلح ما سالیان سالی که انتظار یه چنین نبرد رویاروی با اشغال اشغال میکشن. باراک اوباما رئیس جمهوری امریکا اخیراً در مصاحبه‌ای گفت اسرائیل می‌داند که وقتی امریکا از روی میز بودن همه گزینه‌ها علیه ایران میگوید بلوف نمیزند. اگر ایران موافقتنامه هسته‌ای ژنو را نقض کند و تصمیم بگیرد به غنیسازی ادامه بدهد، گزینه نظامی فوراً دوباره مطرح خواهد شد و آمریکا آنچه را که لازم باشد انجام خواهد داد. به عنوان رئیس جمهور امریکا من قبل از این هم گفتم و اکنون تکرار می‌کنم که ما هیچ گزینه شامل گزینه نظامی رو در ارتباط با ایران از روی میز خارج نکردیم. اظهار میل به مذاکره می‌کنن، از این طرف بلافاصله میان میگن همه گزینه‌ها روی میزه. و این گزینه‌ها که مثلا چه حرکتی، چه غلطی ممکنه نسبت به جمهوری اسلامی انجام بدن. امریکا رو زیر پا میگذاریم در این امور، نمیگذاریم که دخالت در امور ما بکنن، نمیگذاریم کسی دیگه هم دخالت بار ما بکنن. بخواندم اگر چنانچه هجمه بکنن ما نمیگذاریم این از طیارهاشون پیاده بشن، چتربازاشون رو بین هوا میکشیم از بین میبریم. یه روز شنهای طبس کابوس عقاب‌ها شد، امروزه باز پهپادهای ما کابوس کرکس‌ها یا ناوهای دشمن خواهد شد به اذن الله. Of Abraham Lincoln Navy, you have entered Islamic Republic of Iran marine borders. Immediately leave this zone. I say again, immediately leave this zone. Otherwise, we have to defend our territory.
شکلی انگیزه با شمارش مرکوز و مانند یا علی ابن ابی طالب علیه السلام شکلی را شکل کنید. و انشالله این اتفاق پیش نیاد و الا دوستان ما در سطوح و سنین مختلف، چه با تکنولوژی پهباد چه با دست خالی، استفاده از تاکتیک ها و تکنیک های حسین فهمیده ای که آخر نبرد ماست، یعنی اون روزی که شهید بزرگوار شهید رجایی میگفت، این پیام رو تو سازمان ملل بهشون داد که دل خوش نکنید، روزی که آخرین فشنگ ما در صحنه نبرد و در میدان اتفاق بیفته در اثر تحریم، اون روز تازه روز اول جنگ ماست که شما مدل نبرد عاشورایی ما رو ببینید. آسمونی که قاموس کرکساس، حالا بازم بشمرم اینا گزینه های روی میز ماست، حالا بازم بشمریم گزینه های روی میز سوچیاست، حالا بازم بشمریم. همه میدونن این آخرای قصه شما، حالا بازم بشمرم اینا گزینه های روی میز ماست، حالا بازم بشمرید گزینه های روی میزتون چیه.